سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اگه توی فرانسه هستید و برای طولانی مدت میخواید اینجا بمونید و قصدتون اینه که یه سپرده پسنداز داشته باشید، اینجا انواع سپرده پسنداز توی سایت سرویس پوبلیک گذاشته شده و هر کدوم از این انواع توضیحشون، شرایطش، اینکه برای چه افرادی مناسبه اینجا آورده شده. اگه دوست داشته باشید من هر پسنداز رو جدا توی ویدیوهای مختلف بررسی میکنم. به جز این انواع نوعهای دیگه‌ای هم وجود داره. کلا پسنداز توی فرانسه اینجوریه که شما میتونید انواع مختلفی داره. میتونید پولتون رو توی حسابتون بذارید، هر وقت خواستید برداشت کنید، نرخ بهره مشخصی داره، مالیات داره یا نداره با توجه به حسابی که انتخاب میکنید. و یا نوع دیگهش که یکی از نوعهای دیگهش که شما پول رو هر بار که میخواید توی حساب بذارید، بسته به نوع حساب 1 یا 2 یورو از حسابتون برداشت میشه و اگه بخواید پول رو از حساب برداشت کنید، هر بار که برداشت صورت میگیره بازم 1 تا 2 یورو از حساب برداشته میشه. بعضی از انواع حساب‌های پس‌انداز هم شما پول رو توی حساب میذارید و اگه بخواید برداشتی از اون حساب داشته باشید، باید یا حضوراً برید بانک یا نامه کتبی بفرستید برای بانک که من میخوام این پولم رو برداشت کنم. همینجوری خودتون دستی یا از روی اپلیکیشن موبایلتون نمیتونید این مبلغ رو برداشت کنید. چیزی که یادم رفت توی قسمت قبل که راجع به باز کردن حساب بانکی بود توضیح بدم، به جز هزینه‌ای که شما باید برای کارتتون و هزینه ماهانه پرداخت کنید، یک مقداری از پول رو هم باید توی حسابتون بذارید. بسته به بانک این مقدار متفاوته. مثلا کریدیت اگریکول 20 یورو رو توی بانک میذارید و اون 20 بلوکه میشه، یعنی شما نمیتونید اون رو استفاده کنید تا اینکه بخواید کلا حسابتون رو ببندید یا برای بانک پاپولر چیزی حدود بین 60 تا 70 یورو، 60 تا 80 بلوکه میشه و نمیتونید اون قسمت از پولتون رو دست بزنید. چیز دیگه‌ای که مهمه توی باز کردن حساب، شما نمیتونید حساب منفی داشته باشید. یعنی اگه مثلا 150 یورو توی حسابتونه و شما 200 یورو کارت بکشید، هیچ مشکلی پیش نمیاد، حسابتون منفی میشه، ولی خب دارید از اعتبار خودتون پیش بانک کم میکنید. یعنی بانک شما رو به عنوان مشتری که احتمال داره حسابش منفی بشه میشناسه و حتی اگه بسته به بانک‌های مختلف، بسته به نوع حسابی که دارید توی بانک‌های متفاوت، از یک مقداری پایین‌تر بره حتی جریمه میشید. مثلا یکی از بانک‌ها اگه از -75 شما بیشتر برید، مثلا -76 باشه، اون موقع جریمه 120 یورو باید پرداخت بشه. پس سعی کنید حساب منفی نداشته باشید. حالا بریم سراغ پس‌انداز. چیزی که خیلی مرسومه و بیشتر افراد فرانسوی دارنش، لیوره آ هستش. لیوره آ رو شما میتونید یک بار کلا این نوع پسنداز رو داشته باشید. نرخش رو دولت تعیین میکنه و با توجه به تورم جامعه این نرخ تغییر میکنه. پس نرخ بهرهش یک نرخ بهره ثابته که توسط دولت تعیین میشه. حالا کی میتونه این
لیفق آ رو باز کنه. همه افراد میتونن لیفق آ رو باز کنن، این حساب رو داشته باشن. اگه به سن قانونی نرسیدید، یعنی زیر 16 سال هستید، قیمتون میتونه براتون این نوع حساب پسنداز رو باز کنه، ولی خودتون حق بستنش رو ندارید و قیم تصمیم میگیره که اون رو ببنده یا باز کنه. ولی خب بالاتر از 16 سال هیچ مشکلی پیش نمیاد. شما باید همه میتونن این نوع پسنداز رو داشته باشن، شرایط سنی نداره، شرایط ملیتی نداره، فقط باید توی فرانسه زندگی بکنید. کجا میتونید لیفق آ رو باز کنید؟ همه بانک ها میتونن لیفق آ رو برای شما باز بکنند، ولی بانک موظف قبلش این رو بررسی کنه که شما یه لیفق آی دیگه توی بانک دیگه دارید یا نه. اگه یه دونه دیگه لیفق آ داشته باشید، روی دومین لیفق آتون اگه 50% جریمه میشید اگه تا 50 یورو توی اون لیفق آ گذاشته باشید. آیا میتونید چند تا لیفق آ داشته باشید؟ همونطور که گفتیم نه. شما نمیتونید چند تا لیفق آ داشته باشید و هر نفر میتونه فقط یه دونه لیفق آ داشته باشه. برای مثال بانک اول میاد چک میکنه که شما لیفق آ دارید یا نه و همونطور که قبلا توضیح دادم اینجا هم گفته اگه بیشتر از یه دونه داشته باشید 2% 2% دومین لیفقه شما جریمه میشید. تازه این شرایط 2% برای حالتیه که شما زیر 50 یورو توی حساب لیفق آی دومتون باشه. اگه بالای 50 یورو باشه پس احتمالاً بیشتر از 2% هم باید جریمه پرداخت کنید. شما میتونید، سوال اینه که آیا ما میتونیم لیفق آمونو با نوع دیگه سپرده پسنداز ترکیب کنیم؟ شما میتونید لیفق آتون رو با نوع دیگه پسنداز مثل لیفقه دیولوپمان دوقابل که همون دفترچه پسنداز توسعه پایدار هست با هم داشته باشید. یعنی یه لیفق آ داشته باشید، یه توسعه پایدار داشته باشید، سقفشون متفاوته. مثلا در حال حاضر برای امسال لیفق آ 22,950 یورو شما میتونید تا این مبلغ توی حسابتون باشه، یعنی بیشتر از این نمیتونید توی این حساب پول بذارید. نرخ بهره‌اش 3%، نرخ مالیاتی به این نوع حساب تعلق نمیگیره. لیفق دیولوپمان دو قبل دقیقا همین شرایط رو داره، بازم 3%، بازم نرخ مالیاتی بهش تعلق نمیگیره، اما سقفش از لیفق آ کمتره، 15,000 باید باشه فکر کنم. توی ویدیوهای بعد بررسی میکنیم اگه دوست داشته باشید بیشتر بدونید درباره این نوع دفترچه هم. چجوری لیفق آ کار میکنه؟ مثل یه دونه حساب پسنداز معمولی کار میکنه. شما میتونید هر وقت که خواستید ازش پولتون رو برداشت کنید یا میتونید هر مقدار که خواستید تا سقف 22,000 یورو بهش واریز کنید و هیچ محدودیتی نیست. یعنی وقتی که برداشت میکنید یا واریز میکنید هیچ پول اضافه ای از شما گرفته نمیشه و برای باز کردن این حسابم
هیچ پولی ازتون گرفته نمیشه. و میتونید با کارتتون یا با چک یا با هر نوع دیگه‌ای که خواستید مبلغی از لیفه بردارید و هیچ مشکلی نیست. همونطور که گفتم اینجا نوشته باز کردنش، اینکه پول بکشید یا سپرده کنید یا هر چیز دیگه ای رایگانه. مینیمم چقدر باید تو این حساب پول باشه؟ مینیمم 10 یورو باید تو این حساب پول باشه. همونطور که گفتم میتونید با چک یا نقدی یا هر نوع دیگه ای که نرماله پولتون رو برداشت کنید. حداکثر چقدر باید باشه؟ حداکثر 22,950 یورو میتونید تو این حساب پول داشته باشید. اگه سود بیاد بالاش و بیشتر از این مبلغ باشه بازم اوکیه براشون، ولی بعدش ازتون میخوان که سودش رو به حساب دیگه‌تون، مثلا حساب کارتتون یا حساب نوع دیگه پسندازی که دارید واریز بکنید. ولی خودتون بیشتر از این سقف، حتی اگه مثلا 949 باشه، باز اون 1 یورو رو نمیتونید واریز کنید، جابجا کنید یعنی. چقدر میتونید بکشید؟ فقط اون 10 یورو باشه تو حساب، دیگه مشکلی نیست، هر چقدر خواستید میتونید بکشید اگه لازم شد. چقدر مالیات باید بدید؟ بهره‌ای که سالانه به این دفترچه میدن 3 یوروه. اینجوری حساب میشه که 2 بار حساب میشه توی ماه. یک بار اولین روز ماه و دومی 16مین روز ماه میان این مقدار پولی که توی حسابتون هست رو بررسی میکنند. این 3 یورو اینجا نوشته نرخ سالیانه است، یعنی نرخ ماهیانه نیست. اینو توجه داشته باشید. شما اگه بین 1 تا 16 بیاید واریزی انجام بدید به اون حسابتون، از 16 حساب میشه. اگه بین 16 تا 30 یا 31 واریزی صورت بگیره، نرخ بهره‌ای که به حسابتون تعلق میگیره از 1 حساب میشه. اینجا توضیح داده شده. این شرایط برای ماه‌های مختلفه، اما نه، برای همه ماه‌ها صدق میکنه. و 31 دسامبر هر سال این مبلغ نرخ بهره به صورت سالیانه حساب میشه و به حسابتون اضافه میشه. و مشکلی نیست اگه بیشتر از این مقدار توی حسابتون باشه، بعد ازتون میخوان که جابجاش بکنید، ولی اون لحظه که 31 دسامبر که حساب میشه و به حسابتون واریز میشه، اون لحظه مشکلی نیست که بیشتر از این مبلغ تو حسابتون باشه. آیا باید مالیات بدید؟ اینجا نوشته که مالیات روی درآمد میگیرن ازتون، ولی مالیاتی برای این دفترچه شما نباید پرداخت کنید.
نوشته بهره معاف از مالیات بر درآمد و بیمه تامین اجتماعی، چون معمولا مالیات‌های مختلفی توی فرانسه گرفته میشه، مالیات بر حمل و نقل، درآمد، مالیات افرادی که بیکارن از حسابتون کم میشه وقتی که درآمدتون رو به حسابتون میریزن، ولی روی این دفترچه هیچ نوع مالیاتی هیچ نوعش از شما گرفته نمیشه. ممکنه حساب دیگه‌ای داشته باشید از اون مالیات میگیرن ولی از این یکی نه. از دیولپمان دو قابل هم نمیگیرن. سوال بعدی که اینجا پرسیده شده اینه که آیا میتونید در این لیوق آ چیزی رو تغییر بدید؟ نه، شما این خیلی چیز مهمی نیست. توسط طلبکار یا حکم دادگاه این مبلغ بدهی میتونه از این گرفته بشه و برداشت صورت بگیره. آیا امکان اینکه انتقالش بدید لیوق آی رو که ساختید، مثلا توی بانک کریدیت اگریکول لیوق آ ساختید، میخواید تغییرش بدید، انتقالش بدید به بانک پاپولر، آیا این امکان وجود داره؟ نه، متاسفانه این امکان وجود نداره. از 1 ژانویه 2012 این امکان رو برداشتن. اگه شما میخواید که حسابتون رو منتقل کنید، باید حساب قبلیتون رو ببندید، بانک بیاد تا اون روزی که حساب بسته میشه نرخ بهره‌ش رو محاسبه کنه، بعد که محاسبه کرد به حسابی که میخواید حساب خودتون تو همون بانک پول فرستاده بشه، بعد 15 روز بعدش میتونید توی بانک بعدی که میخواید کلا پولتون رو منتقل بکنید اونجا دوباره لیوق آ رو باز کنید، ولی قبل اون نه. شرایط بستنش چجوریه؟ همونطور که گفتم بعد 15 روز گذشته باشه از اینکه چیزتون رو حساب قبلیتون رو بستید، بعد میتونید لیوق آی بعدی رو باز کنید و هیچ مشکلی نیست که شما لیوق هاتون رو ببندید، فقط باید یه دونه ایمیل نمیشه، نامه کتبی رو بنویسید. معمولا اگه توی شهر دیگه هستید و بانکتون هم توی شهر دیگه است، نامه رو با روی کاغذ باید بنویسید، بعدش اسکن بگیرید همونطور که توی فایل توی ویدیوی مربوط به اسکن گفتم چجوری میتونید اسکن کنید و برای بانکتون بفرستید با ایمیل. اون موقع قبوله، متن ایمیلی قبول نیست براشون. بعدش میتونید اون حسابتون رو ببندید و دقیقاً تا روزی که حساب بسته میشه، یعنی اگه 15 ببندید تا دقیقاً روز 15 نرخ بهره محاسبه میشه، به حسابتون نرخ بهره رو میفرستند و به حساب اصلیتون، یعنی اون حساب بانکی که پولتون توی کارت هست و ازش میتونید با کارت برداشت کنید و هیچ نوع بهره‌ای به اون صورت به اون نوع حساب اضافه نمیشه، میتونید به اون حساب بفرستید، بعد از اونجا به بانک دومتون انتقال بدید، بعد 15 روز میتونید حساب بعدیتون رو براش درخواست بدید که باز کنند. پسنداز خوبیش اینه که شما وقتی پسنداز میکنید برای لیوق آ درسته محدودیت 22,000 هست، ولی اینش خوبه که مالیاتی پرداخت نمیشه و اگه اینجا باشه نرخ بهره سالیانه محاسبه میشه. از اینکه پولتون توی حساب عادی باشه که با کارت هر روز ازش برداشت میکنید، بهتره یکم نرخ بهره روش اگه براتون مهمه، اگه هم به نظرتون درست نیست و اینا، اونم بازم نظر خودتونه، قابل احترامه، ولی در هر صورت اون مبلغی که بانک هر ماه برای نگهداری پولتون میگیره 4 یورو، 5 یورو، 6 یورو، 7 یورو، 8 یورو، اون رو باید پرداخت کنید
پس معمولا از لحاظ اقتصادی به صرف است که دفترچه پسنداز رو باز کنید و این لیفقه هم چون مالیات نداره به صرفه تره. مثلا یه سری لیفقه های دیگه هستند که بعداً بررسیش میکنیم 2% نرخ بهرهشه و مثلا اگه بعد 1 سال 10 یورو داشته باشه 10,000 یورو توی حساب باشه، بعد سال اگه 50 یورو 70 یورو بهتون نرخ چیزش باشه 20 یورو هم ازتون برای مالیات میگیره. یعنی گاهی نرخ مالیات که باید بدید برای اون حساب پسنداز هم متفاوته. ممکنه 2% 3% مالیات بدید و یا اینکه برای گاهی بعضی از حساب ها هم این امکان رو داره که شما 6% نرخ مالیاتش باشه اگه نرخ بهرش کمتره. گاهی بعضیشون به صرفه نیست، گاهی هم نرخ بهره بالاتره ولی هر بار که بخواید پول واریز کنید یا پول برداشت کنید باید مقداری رو به عنوان هزینه پرداخت کنید. امیدوارم مفید بوده باشه. اگه دوست داشتید بعداً راجع به بقیه انواع پسنداز حرف میزنیم. روز خوبی داشته